سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که هر جا که هستید حالتون خوب باشه. ما تو بازار تهرانیم، تو خیابون 15 خرداد، یکی از مناطق مرکزی تهران، و میخوایم تو این ویدیو بریم به 2 تا از پاساژهای معروف این منطقه که یکی بازار رضا هستش و دومی هم بازار بزرگ دلگشاه، و میخوایم بریم و این 2 تا مرکز خرید رو بهتون نشون بدیم. اول اومدیم به پاساژ رضا یا بازار رضا. اینجا تقریبا میتونم بگم که 90% لباس زنونه و دخترونه داره و یه جای فوق‌العاده برای خرید کردن خانوم‌ها هستش. امروز هم جمعه 26 اسفند 17 مارچ و ساعت هم تقریبا 5 بعد از ظهره. اینجا کلاً 580 تا فروشگاه توی 5 طبقه داره و همونطور هم که بهتون گفتم یکی از بهترین جا برای خرید لباس زنونه است. هم تنوع بالایی داره و هم قیمت مناسبتری نسبت به جاهای دیگه تهران داره و دیگه خودتون میبینید دیگه چقدر شلوغه.
بهت میگن. بهتره که بریم به پاساژ دلگشا و اون پاساژ هم با هم دیگه ببینیم. اینجا بازار بزرگ دلگشاه که الان ما داخلش هستیم. تا بازار قبلی پاساژ رضا تقریبا میتونم بگم با 1 دقیقه پیاده‌روی میتونید به اینجا برسید. اینجا برخلاف پاساژ رضا هم برای خانوم ها و هم برای آقایون و بچه ها مناسب، لوازم اکسسوری و عطر و اتکلون و اینا هم داره. کلا 1600 تا فروشگاه داره و یکی از بهترین جاها برای خرید کردن توی بازاره.
برای اومدن به اینجا هم بهتون بگم که کلا برای اومدن به چه این پاساژ چه پاساژ قبلی یا کلا بازار تهران شما باید به مرکز تهران بیاین، به خیابون 15 خرداد که هم میتونید از تاکسی استفاده کنی یا اتوبوس. یکی از بهترین مسیرها هم اینه که ایستگاه مترو 15 خرداد از مترو پیاده بشین و با حدود 1-2 دقیقه پیاده‌روی به این پاساژ برسید. قیمت ها هم بهتون نشون بدیم. مثلا این مغازه قیمت ها رو زده که حراج البته 298 تومن داره تا 488 تومن که میشه تقریبا برای مخاطبای خارجیمون که بدونن 6 تا 9 دلار. امروز که جمعه است و نزدیک به عید، واقعا یکی از روزهای شلوغ بازاره که میبینید چقدر جمعیت تو بازار و این پاساژ میاد.
دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو مثل همیشه مثل بقیه ویدیوها نگاه کردید. خیلی ممنونیم از حمایتایی که همیشه از ما دارید. حتما مثل همیشه لطف کنید نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بدید. ما همیشه سعی میکنیم که بهترین جا رو گلچین کنیم و براتون نشون بدیم. مثل همیشه آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون هم باشین. تا ویدیوی بعدی، خدا حافظ.